تو؟ این وقت صبح اینجا؟ لباسای مامان و کتابای من جا مونده. اومدم ببرمشون. بابا توی کارتون جمعشون کرده. اون میدونست هیچ چیزی از دست در نمیره و دنبالشون میاری. لازم نیست به من تیکه بندازی. راست میگن. بزرگا الکی بزرگ نیستن. با تجربه‌ای که دارن چهره واقعی آدم رو زود میشناسن. راستش منم شک میکردم، اما بعدش لاحول میخوندم. چی؟ خب به چی شک داشتی؟ این که تو این مدت به من خیانت میکردی. اون دوست صمیمیت؟ به اون شک نکردی؟ که با گفتن داستان مظلومیت خودش هر دو تای ما رو فریب داد. اسمشو به زبون نیار. اسمشو میارم، معلومه میارم. اون دختر منو بازی داد، تو رو هم بازی داد.